بسم الله الرحمن الرحیم. این کیس 961 که عبارت از کاردیاک سارکویدوسیس می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک، یوتیوب و تلگرام دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که این کیس جالب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. البته این یک مریض جوان 30 ساله می باشه که سابقه سارکویدوسیس می داشته باشه. فعلا نزد شما به امرجنسی رو مراجعه میکنه همراه با عملات مکرر سینکوپیا. البته نزد مریض هولتر مانیتور صورت میگیره. ریکرنت وی تک در نزد مریض تشخیص میگرده. بقیه معاینات کاردیاک یعنی اسکیمیک هارت دیزیز در نزد مریض نگاتیو می باشه. نزد مریض کاردیاک ام آر آی و پت اسکن صورت میگیره که تشخیص سارکویدوس در نزد مریض تثبیت میگرده. دکتر جوان ما شما سوال میکنه که تداوی از این مریض چی می باشه؟ مروارید هایی که دکتر جوان ما درباره کاردیاک سارکویدوسیس برای ما جمع آوری کرده قرار زایل می باشه. البته باید خدمت شما عرض کنم در پریزنتیشن های قبلی تقریبا در حدود 4 تا 5 پریزنتیشن دیگر درباره سارکویدوسیس به صورت عموم برای شما ارائه گردیده می باشه. البته دکترای جوانی که بیشتر علاقه به سارکویدوس دارن میتونن او پریزنتیشن ها را هم ریویو نماین. به صورت عموم مریضای سارکویدوسیس در حدود 90% پولمونری انوالومنت می داشته باشند. به صورت اوریج 50% از این مریضا ایجاب تداوی سیستمیک یعنی تداوی همراه با استروید را می نمایند. 10% مریضایی که ابتدا ایجاب تداوی را برای سارکویدوس نمی نمایند بعدها یعنی تقریبا بعد 6 ماه تا 1 سال ایجاب تداوی سیستمیک با استروید می نمایند. همچنان باید به خاطر داشته باشین مریضایی که همراه با تکالیف ریوی یعنی اعراض و علائم تنفسی نزد شما مراجعه میکنن ایجاب تداوی عمومی را می نمایند. همچنان امراض که اکسترا پولمونری می باشه یعنی سارکوید قلبی، عصبی، کلیوی و کبدی و همچنان پرسیستنت هایپرکلسیمیا هم ایجاب تداوی را همراه با سیستمیک استروید می نماید. پاتوژنیسیس سارکویدوسیس به درستی معلوم نیست، اما مؤلفین به این عقیده هستند که در موجودیت تنوعات خارجی یعنی انفکشن ارگانیک دست و این ارگانیک پارتیکل باعث تنبیه تی سل و در موجودیت انتیجن پرزنتینگ سل یک تعداد زیاد سایتوکاینز ها آزاد می گرده که این سایتوکاینز ها شامل تی ان اف الفا، انترلوکین 12، 15، 18 و جیم سی اس اف می باشه که البته باعث اکتیویشن تی سل سی دی 4 گردیده که ای باعث اکتیویشن و فعال شدن تی اچ 1 و تی اچ 2 می گرده. البته تی اچ 1 سل باعث آزاد شدن انترلوکین 2 و گاما انترفیرون و تی اچ 2 سلز باعث آزاد شدن انترلوکین 4 5 همچنان انترلوکین 30 و انترلوکین 6 می گرده که هر دو
سایتوکاینز ها یعنی از اردو چینل گرانولوما در شش ها ساخته می گرده که میتونه نه تنها در ریه ها در دیگه اعضا هم میتونه باعث فرمیشن گرانولوما گردد. اما 90% سارکویدوسیس معمولا ریه ها را معوف می سازد. تداوی سارکویدوسیس به صورت عموم سیستمیک استروید می باشه. البته دوز پردنیزون در نزد ازی مریضا در حدود 0.6 میلی گرم پر کیجی یعنی در حدود 20 تا 40 میلی گرم شروع می گرده که البته به مدت 2 تا 3 ماه های دوز استروید در نزد مریضا ادامه داده میشه. البته بعد از او در ظرف 6 ماه آهسته دوز استروید به دوز 10 میلی گرم روزانه پایین می آید. البته باید به خاطر داشته باشین مریضایی که امرا با استروید جواب نگویند و یا ایجاب های دوز استروید به صورت دوامدار نمایند، سیگن لاین تریتمنت در نزد مریضا ایمیونو سپرسیو که در این جمله میتوترکسید، ازاتایوپرین، لفلوناماید و همچنان مایکوفینولیت می باشد. اگر با این تداوی هم نزد مریضا جواب مثبت گرفته نشه، لاین سوم تداوی در نزد مریضا انتی تی ان اف الفا که شامل انفلکسماب و ادلموماب می باشه نزد مریضا تداوی شروع می گرده. یک تعداد وقایع نادر که با این هم جواب نمیگوید در نزد ازی مریضا معمولا از وزو اکتیو انتستینال پپتاید و همچنان کورتیکوتروپین استفاده می گرده. البته این سلاید که از اینترنت استفاده شده ادویه ایمیونوسوپرسیو که استروید اسپیرینگ افکت می داشته باشه برای شما نشان داده شده می باشه. بیشتر میتوترکسات در نزد ازی مریضا استفاده می گرده که ساید افکت میتوترکسات شامل دلبدی، ماوت آلسر، لوکوپینیا و هپاتوتاکسیسیتی می باشه. دوای دومی که در این قسمت استفاده میشه شامل ازاتایوپرین که اعراض جانبی شامل لوکوپینیا، نازیا و انفکشن می باشه. دوای سوم ایمیونوسوپرسیو که میتونه در نزد ازی مریضا استفاده گردد لفلوناماید و ساید افکت لفلوناماید، لوکوپینیا، هپاتوتاکسیک و همچنان الوپسیا و انفکشن از جمله ساید افکت لفلوناماید می باشه. بالاخره ادویه چهارمی که در قسمت ایمیونوسوپرسیو برای ازی مریضا استفاده می گرده ساید افکت شامل نازیا، دیاریا و انفکشن می باشه. استدبابات TNF الفا انهیبیتور قرار زایل می باشه. اول مریضایی که امرا با استروید و یا های دوز استروید جواب نمیگوین. همچنان در نزد مریضایی که لوپوس پرنیو می داشته باشن مخصوصا اشکالی که فوق‌العاده دیسفیگرن می باشه. همچنان در نیوروسارکویدوسیس و کاردیاک سارکویدوسیس از TNF الفا انهیبیتور استفاده می گردد. به صورت عموم در امریکا و اروپا انسیدنس سارکویدوسیس در حدود 1 تا 4 بر 10,000 پاپولیشن می باشه. کاردیاک سارکویدوسیس در کلینیک در حدود 5% واقعات تشکیل میده. یعنی 5% سارکویدوسیس کاردیاک سیمتوم می داشته باشه. اما در اتوپسی تقریبا 25% سارکویدوسیس مشکلات قلبی می داشته باشند. شیوع سارکویدوسیس در ژاپن در حدود 58% سارکویدوسیس می باشه. البته وفیات عمده سارکویدوس وفیات قلبی تشکیل می دهد. از نقطه نظر پاتولوژی باید به خاطر داشته باشین معمولا سارکویدوسیس سب اپیکاردیوم معروف میکنه.
نوعی اسکیمیا که سب اندوکاردیال و ترانسمورال می باشه معمولا در سارکویدوسیس معروف نمی گرده. بیشتر لفت ونتریکولر معروف می سازه که ابتدا گرانولوما، ابتدا به شکل اودیما، بعدها انفلمیشن گرانولوما و بعدها پست انفلاماتوری فایبروسیس و اسکارا در نزد مریضا می سازه که میتونه باعث لفت ونتریکولر دیسفانکشن و همچنان کاندکشن ابنورمالیتی یعنی کاردیاک اریتمیا گردد. از نقطه نظر سریریات کاردیاک سارکویدوسیس معمولا همراه با عدم کفایه قلبی، کاندکشن ابنورمالیتی و یا کاردیاک اریتمیا، والولر انوالومنت و بالاخره باعث مرگ آنی هم در نزد مریضا گردیده میتواند. از نقطه نظر انظار و یا پروگنوسیس کاردیاک سارکویدوسیس باید به خاطر داشته باشین لفت ونتریکولر دیسفانکشن یعنی نیویورک هارت اسوسییشن کلاسیفیکیشن استیج 3 و 4 سستین ونتریکولر تاکیکاردیا دلالت به انظار وخیم مرض می نماید. برای تشخیص مریضای کاردیاک سارکویدوسیس ایمیجینگ استادی یعنی MRI سپیسیفیک پت سکن فوق‌العاده سنسیتیو می باشه. در کاردیاک MRI لیت گادولونیوم انهانسمنت در سب اپیکاردیال ایریا دیده شده میتونه. همچنان برای تشخیص این مریضا از گالیوم استادی و همچنان از ریورس تالیوم استادی استفاده میگرده. یعنی پرفیوژن در اثنای اکسرسایز در نزد مریضا بهتر میگرده. ایکوکاردیوگرام در نزد مریضای کاردیاک سارکویدوسیس فوق‌العاده سنسیتیو نمی باشه. معمولاً abnormal wall motion، همچنان تنینگ و یا انوریزمال تنینگ of basal septum، left ventricular dysfunction، systolic dysfunction و diastolic dysfunction در نزد مریضای سارکویدوسیس دیده شده میتونه. تشخیص کاردیاک سارکویدوسیس در امریکا based on histologic diagnosis و clinical diagnosis می باشه. البته در قسمت هیستولوژیک دیاگنوسیس باید گفت که اندومایوکاردیال بایوپسی ایلدش در حدود 25% می باشه. بناهن کلینیکال دیاگنوز کاردیاک سارکویدوسیس فوق‌العاده مهم می باشه. یعنی مریضایی که اکسترا کاردیاک سارکویدوسیس می داشته باشند اگر که عوامل پایانی در نزد مریضا دیده شود معمولا دلالت به کاردیاک سارکویدوسیس می نماید. یعنی مریضایی که کاردیومایوپاتیشان همراه با استروید جواب بگوید و اشکال مختلف کاردیومایوپاتی در نزد مریضا رول اوت گردد و unexplained left ventricular ejection fraction کمتر از 40% باشه، کاردیاک اریتمیا یعنی موبیس تایپ 2 و second degree heart block و یا third degree heart block در نزد مریضا دیده شود و همچنان پت سکن، گالیوم سکن و کاردیاک MRI در تشخیص کاردیاک سارکویدوسیس فوق‌العاده مهم می باشه. البته در این سلاید که از اینترنت استفاده شده اپروچ کاردیاک سارکویدوس برای شما به صورت خلاصه نشان میدن. مریضایی که اکسترا کاردیاک سارکویدوسیس می داشته باشند و همراه با اعراض و علائم قلبی نزد شما مراجعه می کنند، ابنورمال EKG می داشته باشند و یا اجکشن فرکشنشان unexplained less than 50% می باشه، معمولا در نزد از این مریضا کاردیاک MRI توصیه می گرده. اگر که کاردیاک MRI در نزد از این مریضا نرمال باشه معمولا این مریضا را سالانه همراه با اکوکاردیوگرام سیمتوم و همچنان EKG فالوآپ می نمایند. اگر که کاردیاک MRI در نزد مریضا مثبت باشه نزد مریضا پت سکن انجام می گرده.
اگر که پت اسکن در نزد مریضا منفی باشه معمولا نزد مریضا AICD داخل میگرده و مریض ها را فالو آپ می نمایند. اما اگر پت اسکن در نزد مریضا مثبت باشه معمولا در نزد مریضا AICD داخل شده و این مریضا را همراه با سیستمیک استروئید تداوی می نمایند. در این سلاید که از اینترنت استفاده شده تداوی کاردیاک سارکویدوس برای شما نشان میدن. تداوی اصلی و یا مین تداوی پردنیزون 40 تا 60 میلی گرم روزانه می باشه که البته شما میتونین که همراه با پت اسکن و همچنان کاردیاک MRI این مریضا را فالو آپ نمایین. در این ستون ساید افکت تداوی در نزد مریضان نشان داده شده می باشه. ادویه دوم اگر که به استروئید جواب نمیگوید ایمیونوسوپرسیو بیشتر از میتوترکسیت استفاده میگرده که عبارت از انتی متابولایت بوده و ساید افکتش در این ستون نشان داده شده می باشه. دیگه ادویه ایمیونوسوپرسیو که در نزد از این مریضا میتونه از او استفاده شود شامل ازاتیوپرین، سایکلوسپورین، انتی مالاریال مدیکیشن، ازاتیوپرین، تالادوماید و همچنان انتی TNF الفا می باشه. همچنان تداوی عدم کفایه قلبی یعنی ACE اینهیبیتور، ARB، همچنان بیتا بلاکر و دایورتیک در نزد مریضایی که عدم کفایه نزد مریضا پیدا میشه از این ادویه هم میتونین استفاده نمایین. همچنان مریضایی که کاردیاک اریتمیا می داشته باشند یعنی مریضای سارکویدوسیس مساعد به مرگ آنی می باشند بناهن در نزد از این مریضا از پیس میکر و AICD هم استفاده می گردند. بالاخره سرجیکل تداوی یعنی در نزد مریضا کاردیاک ترانسپلانت هم توصیه می گرده. تیم دکتران برای افغانستان افتخار دارند که در پهلوی شریک ساختن موضوعات تعلیمی جدید با نسل جوان در وطن بایوگرافی پیشگامان طبابت در افغانستان را به معرفی می‌گیرند. ما از فامیل ها و نزدیکان این قهرمانان اصیل افغان خواهشمندیم که سوانح قطاران این بزرگان را با ما شریک سازند تا نسل های بعدی از این افتخارات آگاه گردند.